خب یک شنبه شبه و مثل هر یک شنبه شب باز هم در خدمت آقای دکتر مسعود عارف نظری هستیم تا درباره فرهنگ و رویا و خواب صحبت بکنیم. خیلی خوش اومدید آقای دکتر. خیلی ممنون. سلام عرض می‌کنم خدمت بینندگان عزیز برنامه صدبرگ. آقای دکتر، قبل از اینکه بریم سراغ یه بخش از پرسش‌های مردم رو باهاتون مطرح بکنم که خیلی پرسش برانگیز بوده این ماجرای خواب و رویا که شما درباره‌اش صحبت کردین، بذارید به مناسبت هفته کتاب و کتابخوانی این پرسش رو ازتون بپرسم. آیا خوندن کتاب پیش از خواب میتونه به خواب راحت کمک بکنه یا نه ارتباطی پیدا نمی‌کنه؟ بله، تحقیقات زیادی هست که نشون میده خوندن کتاب پیش از خواب، کتاب کاغذی، الان یه بحثی داشت پخش میشد در مورد اینکه آیا فضای مجازی میتونه جایگزین مطبوعات بشه. یه تحقیقاتی صورت گرفته در مورد ای بوک ها یا کتاب های الکترونیکی، چون میدونید یک کیندل ادیشن وجود داره که شما یه کتابی رو میخری و میاد روی تبلت یا تبلتت میخونی. نشون داده که خوندن ای بوک ها مضر قبل از خواب 4 تا ایراد داره. یکی اینکه اشخاص دیرتر به خواب میرن به خاطر نور تبلت. دوم اینکه صبح که بلند میشن دیرتر هوشیاری خودشون رو به دست میارن و سخت‌تر بیدار میشن. سوم اینکه کیفیت میزان خواب رمشون REMشون کم میشه. که این چیه خواب REM؟ دقیقاً همون قسمتی است که ما رویا میبینیم. اون رویاهای بسیار رنگی رو توی این قسمت میبینیم و بنابراین ریتم 24 ساعت شبانه روزیشون یه مقدار مختل میشه و میتونه منجر به بیخوابی‌های روانی، بیخوابی‌های مرضی اینزامنیا بشه که الان تحقیقات زیادی نشون میده که ریشه برخی از سرطان‌ها مثل سرطان پروستات و سرطان سینه توی این هست. بنابراین شوخی نکنیم، ما رو از مطالعه از مطالعه ای بوک، از مطالعه مجازی، از مطالعه در وسایل الکترونیکی، از بازی کردن با آیپاد، آیپد، لپتاپ، تلفن، اینا واقعا بله. ولی ما الان بحثمون در مورد بهداشت خواب نیست و در مورد رویاهاست. خیلی نمیخوایم این بحث رو باز کنیم. در فرصت دیگه حتما این کارو میتونیم بکنیم. اما یکی از چیزهایی که توصیه میشه برای اشخاص که به خواب خوبی فرو برن این است که یک آیین خواب داشته باشن. وقتی که بدن با اون آیین خواب روبرو میشه متوجه میشه که زمان خواب فرا رسیده. یک کارتونی بود ساعت خواب شرمان به صدا در میاد. بنابراین کتاب خوندن در طول 24 ساعت بود. نه تنها کتاب خوندن باعث میشه که اون آیین خواب رو ما به خاطر بیاریم و بفهمیم که زمان خواب فرا رسیده، بلکه از دنیای ذهنی خودمون خارج میشیم، یعنی افکار خودمون رو دنبال نمی‌کنیم. و من جلسه پیش توضیح دادم که بعضی از خواب‌هایی که ما می‌بینیم خواب‌های هوشیاری روزانه است، یعنی رزیدوال دریم بهش میگن. خواب‌هایی است که افکارش در طول روز مونده، هنوز هست در مغز و اونا افکاری است که ما اصولاً قبل از خواب هم داریم بهش فکر می‌کنیم. بنابراین کتاب خوندن باعث میشه که ما یک پاساژ بهداشتی داشته باشیم از اینکه افکار روزانه‌مون رو بذاریم کنار و آماده بشیم برای یک خواب خوب. واقعا توصیه میشه، برای بهداشت خواب خیلی خیلی مفیده. بسیار خوب. یکی از پرسش‌هایی که فراوان دکتر در هفته گذشته مطرح شده بود و میخوندم میدیدم گفتم حتما اینو از شما بپرسم اینه که مردم خیلیشون سوال کردن که ما کدوم بخش از خوابمون رو جدی بگیریم. من این رو عرض کردم چندین بار تو برنامه قبلم، شما پرسیدین همه بخش‌های خواب رو. یه باور میشه گفتش که نیمه غلطی در میان مردم هست که خواب‌های دم صبح، خواب‌های دم سحر رو ما باید جدی بگیریم. ببینید خواب‌های دم سحر یک کیفیتی داره و یک میشه گفتش که از یک لایه عمیق‌تری ممکنه برخواسته باشه و اصولاً با ساعت بیولوژیک بدن و با نظم ارگانیک بدن که هماهنگ با جهان هستی و با طبیعت پیرامون هست هماهنگه. بنابراین خیلی‌ها باور دارن که رؤیای صادقه از اون قسمت شبانه وارد هوشیاری ما میشه و ما اون خواب رو ببینیم و بیدار میشیم. این خواب رو باید جدی گرفت. اون خواب رو هم باید جدی گرفت. خوابی رو هم که شما ساعت
10 صبح میخوابی، مثلا بر فرض مثال کارمندای محترم صدا و سیما که مثلا شیفت شبانه دارن، صبح تا بلند کارشون تموم میشه میرن خونه و میان بخوابن، میشه ساعت 9 صبح 10 صبح و خواب میبینن. آیا خوابهای اونها بی ارزشه؟ اتفاقا دکتر همینم می‌خواستم پرسش بعدی بپرسم. یکی گفته که من عادت دارم که شبها بیدار میمونم و روز میخوابم. دوستان دیگه هم گفتن که ما سیستم کاریمون اینطوریه که شبها باید بیدار باشیم و خواستن همین پرسش رو شما بهش پاسخ بدین. بله. ببینید جامعه صنعتی ما رو از اون نظم ارگانیک خودمون، از اون نظم طبیعی خودمون خارج میکنه. ما توی جلسات قبل توضیحی که داشتیم میدادیم برای این بودش که ما یک هوشمندی بدن داریم و اگر اون هوشمندی بدن رو بتونیم پیدا بکنیم، زنده بکنیم، اون جام جمی است که در افسانه‌های کهن باور بر این بوده که میشه بهش نگاه کرد و تمامی اسرار جهان هستی رو درش دید. سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد. همین هوشیاری اندامی و همین آگاهی قلب و آگاهی دله. طبیعتاً جامعه صنعتی ما رو از اون فضا دور میکنه. جامعه صنعتی یک جامعه پر از پارازیته. این پارازیت ها بعضاً به شکل پارازیت هایی است که اصلا هست در فضا و ما الحمدلله نفس میکشیم و این پارازیت ها همراه ما هست. این همه تکنولوژی به هر حال بله من خودم کلینیک خودم دقیقاً روبروی یک ایستگاه پست فشار قویه و خب هست، داره نویز ایجاد میکنه. درست. و یک سری پارازیت ها، یک سری اختلالات دیگه اینجوری است که ما رو از اون نظم طبیعی خودمون خارج میکنن و یک نقش اجتماعی به ما میدن که این نقش اجتماعی میطلبه ما صبح بیدار باشیم، صبح خواب باشیم، شب بیدار باشیم. میشه گفتش که به هر حال یک سری آسیب هایی میرسونه، ولی کیفیت خواب تفاوت میکنه. ولی کیفیت خوابش مطمئن باشید که ما گفتیم یک سری خواب‌ها از خواب روحه. یعنی انگار که اون نیروی برتر، اون روح داره با ما صحبت میکنه. اگر بنا باشه که به ما پیغامی برسه، اون میتونه در یک چرت بعد از ظهر هم برسه. اینجور نیستش که دوستانی که اگر شبها نمیتونن بخوابن و روزها میخوابن خیلی خیلی حسرت بخورن از اینکه یک فیض عظیمی رو از دست دادن. نه، همیشه باب فیض بازه. بسیار خوب. بریم آقای فلمینگ خوشقدمی از خواب چی میگه؟